بچه‌ها سلام. امروز اومدم پیشتون و قراره بریم با هم دیگه 10 تا از آنیوژوال ترین عروسیایی دنیا. حالا یعنی چی؟ یعنی 10 تا از عجیب ترین و نمیدونیم فازشون چی بوده اینا ترین عروسیای جهان رو ببینیم. سری پیش که واقعا ویدیوی دردناکی بود، یه تعداد کمی درخواست کردید واسه پارت 2، ولی حالا چون دوست دارید اینا، اگه واقعا یه چند نفر دیگه باز یعنی کمه بیشتر درخواست کنید تو کامنت های ویدیوی قبلی، شاید نظرم عوض بشه و قبول کنم که بذاریم پارت 2شو. اگه کم باشه نه کنسل دیگه. گفته بودم نخواید پارت 2، ولی شما دارید شیطونی میکنید و میخواید. ساب و لایک و اینجور داستانا یادتون نره که من هی نگم دیگه. آقا بریم شروع کنیم ویدیو رو ببینیم. اینم بهتون بگم ویدیویی که داریم میبینیم امروز از پیج وکی هستش. اگه دوست داشتید میتونید برید ویدیوهاشو خودتون ببینید. آره بریم 10 تا از عجیب ترین عروسیای دنیا رو با هم دیگه ببینیم. We take a look through 10 of the most unusual weddings ever. Naked wedding. The couple who decided to get married with no clothes in front of 250 guests. Ellie Barton and Phil Hendicott decided to spend their wedding day in their birthday suits. می‌دونی چی میگن؟ گفتن که ترجیح میدن، فکر کنم و نمیدونم درست فهمیدم یا نه، ولی گفتش که تصمیم گرفتن روز عروسی با همون لباسایی که به دنیا اومدن برن، یعنی لخت مادر زاد. این چیزی که من برداشت کردم. Vows in front of 250 guests wearing nothing more than their wedding rings. جلوی 250 نفر لخت. نمیدونم واقعا فازشون چیه. الان 2 روز دیگه میخواید بریم مهمونی خونه پسر خاله، پسر دایی، پسر عموی کسی. این کارو بکنی بعد بذاری بری اون کشور. به نظر من دیگه نه چشوچه. مثلا چجوری میتونن ادامه بدن به اون رابطه فامیلی؟ حرمت‌ها و فرمت‌ها هم که دیگه به این رفت همه. While Phil Hendicott wore nothing but a black top hat to cover his manhood. The wedding ceremony was conducted in the morning. تنها پوششی هم که داشتن، عروس یه تور زده که بگه آقا من عروسم، یه وقت اشتباه نگیرن نندازم بیرون بگن خانم چرا لخت اومدی. دومادم که هیچی، یه دونه کلاه مثلا دومادی تور گرفته فقط که اون. Number 9. Department store wedding. This couple decided that they would do things differently and get married at a department store. The couple from Mount Pleasant, Michigan regarded TJ Maxx. این عروس اومده خوشبختمون تصمیم گرفتن که داخل یه حالت پاساژ توری مثلا ازدواج کنن. به جای تالار رفتن. خدا شکر که حداقل لخت نرفتن اونجا، چون دوست داشتن توی پاساژ ازدواج کنن. حتما عروس خیلی خرید دوست داشته، گفته همینجا دیگه باید اصلا ازدواج کنیم. همینجا هم من نمیدونم والا، من واقعا نظری ندارم. The store was open at the time, and yes, there were random shoppers involved in the wedding. گفتش فکر کنم اون توی قسمت کفشا و اینا عروس دوست داشته و اینا باشن. یعنی بعد تایمی که عروسی اینا بوده پاساژ باز بوده، مشتریان می اومدن میرفتن. یعنی مثلا مهموناشون مشتریان هم بودن، یعنی رندوم مردم رندومی می اومدن تو عروسی اینا همینجوری خرید میکردن. خوبه که پاساژ چجوری اجازه. They most likely saved a lot on the wedding cake and decorations. What the Number 8. fuck? Scuba dive wedding. Daniel and Lindsay decided to get married. خب اینا آقا زیر آب، این به نظرم باحاله. میدونی یه ایده جالب متفاوت باحال. آقا زیر آبن. حالا من که این سگ میترسم از زیر آب و این داستانا، ولی به نظرم این ایده قشنگتر و جالبتره تا اینکه توی پاساژ مثلا ازدواج کنی. لخت که اصلا امکان نداره. 8 جد قبل و بعد ما هم همچین عروسی لختیانه ای نمیتونن بگیرن. زیر آب به نظرم جالبتره تا تو پاساژ. They wore scuba gear as they braved the chilly waters. Lindsay donned her original wedding dress and Daniel a traditional black and white tuxedo as they literally took the plunge. The event was not without its amusing moments. گلش باید گلای دریایی می بود به نظرم. واسه این که مثلا ویدیو بگیرن فکر کنم عروس دوماد رفتن آموزش ببینن که چجوری باید اصلا قواسی کنن اول اون زیر مثلا، هم که چجوری راه برن. یا حالا دوست داشتن زیر آب ازدواج کنن. Number 7. Bungee jump wedding. The couple who got married on a bungee jump platform and obviously jumped after saying I do. Jerwin and Sandra Kippers of Brussels, Belgium were lifted on a platform. آقا اینا میدونی عجیبه ها واقعا. چرا مثلا آدم همچین، ولی به نظرم باحاله واقعا. عروس دیوماد هستن ولی خب به نظرم خیلی باحاله جدی. عقدشون اون بالا بوده. بعد اینکه میگن آی دو یعنی همون مثلا بله خودمون، میپرن پایین. خیلی به نظرم جالب بود. این جدی بد نبود. To 160 feet in the air for their wedding ceremony. They were joined by the officiant and about 20 guests. Another platform held the musicians. After the vows, they made it official by bungee jumping over the side.
The company behind the nutty nuptials, Marriage in the Sky, have been inundated with requests from couples desperate to fling themselves off the end of. خیلی کیوت بود. دو تای بغل هم دیگه اینا پریدن ولی میگم واسه عروسی و نیستم حالا زیاد ولی خیلی باحال بود و خیلی گوگولی. Number 6. Zombie Wedding. A couple dressed as the undead tied the knot in what was most likely the UK's first zombie-themed wedding. Horror fans Jennifer Jones and Rob Blackmore shuffled down the aisle. خب داستان این عروسی رو که فهمیدید اینا کلا حالت تمتوری میدن مثلا جدیدن که نه. یه چند سالی هست که دارن تولد رو تم میدن مثلا با تم سیاه‌سفید بیای تم چیز هالووین فلان اینجور داستانا. اینا هم دوست داشتن تم عروسیشون هالووینی باشه. بنده خدا مهمونا که باید واقعا رعایت میکردن ولی بد نیست ولی واسه مهمونی واسه عروسی باز میگم واسه عروسی نمیدونم اسم کنم اینا مسخره بازی میشه. عروسی یه چیز خفن باید باشه مثلا میگن عروسی چیز مقدس چی میگن همون به همون سبک خودمون عروس سفید بپوشه دومات سیاه بپوشه. After being transformed into flesh-eating creatures normally found in Number 5. World Record Wedding. The Chinese bride who wore a 200-meter-long dress to set a world record. What the dog? خب بله این عروسمون رکورد جهانی زده تو روز عروسیش. حالا چی بوده؟ 200 متر بوده دنباله دامنش 200 متر. بعد میبینید که دیگه کل مهمونای بنده خدا خدنگ عروسن که بیان دنباله 200 متری لباسشو بگیرن که خانم رکورد ثبت کنه. آخه عروسیه مگه اومدی مسابقه میخوای رکورد بزنی؟ A bride from Guangzhou, China set the world's longest bridal train record at 219 yards. The Chinese bride accented her gown with a train that was over 600 feet long. بیا اصلا کلا در حال رکورد زدن اینا هم دوباره رکورد اونا رو زدن. According to Guinness, the longest wedding dress train measured a much longer 1,362 meters. رکورد با اختلاف دست این عروس خانومه 1362 متر اون 200 بود اصلا یعنی انگوش کوچیکه اینم نیست. دخترها خوششون میاد از لباس دنباله دار ولی اون دیگه تو دنبال اون لباسی میدونی تو اصلا هیچ کاری نیستی اون لباس یعنی نمیتونی تکونش بدی هیچ کاری نمیتونی بکنیش. خیلی جالبه برام روز عروسی آدم راحت باشه خوش بگذره نه اینکه دهنش سرویس شه. این واقعا دهن سرویسیه. Number 4. Superhero Wedding. Sharin Weatherwell always dreamt of being Wonder Woman, or maybe her husband. این عروس اومد دوست داشتن مثل اون عروس اومده که زامبی اینا دوست داشتن اینا تم سوپر هیرو دوست داشتن که همه تو فاز قهرمان و سوپر هیرو اینجور داستانا دیگه باشن دیگه. خب که خود عروس واندر وومن شده خیر سرش دومادم بتمنه به به. Or maybe the couple just wanted a larger than life ceremony and wanted to embarrass all their relatives by having them dress up as superheroes, dressing as the Incredibles, Lara Croft, and even Iron Man. لارا کرافت مگه سوپر هیرو 10 bridesmaid wedding. One bride from Proctorville, Ohio, broke a Guinness World Record with more than 100 bridesmaids at her 2010 wedding. Jill Stapleton. فکر کنم این عروس اومد رکوردشون این بوده که یعنی عروس کلی چیز داشته ساقدوش مثل عروس امیریزت که کلی ساقدوش داشته. نه شوخی میکنم. Tumbleworld, a dance school, asked her students, all 110 of them, to be her bridesmaids and walk down the aisle at her wedding. این یارو یعنی عروس یه مربی این رقص مخصاص بعد از 110 تا از شاگرداش درخواست کرده که بیان بشن ساقدوشش. Bride asked each girl to choose her own dress for the wedding in either purple or teal, the school's colors. The previous record for the most bridesmaids in a wedding was just 90. Number 2. Morgue Wedding. A heartbroken mother decided to marry her murdered fiancé in a hospital morgue. Irish father of two, Kevin Lavelle, aged 29, was viciously battered with an iron bar in a gruesome gang attack. نفهمیدم دقیقاً چی شد ولی مثل اینکه این عروس اومده بنده خدا اینجوری بوده که اونا نامزد بودن بعد دوماد توی یه دعوا طوری گفتش گنگمنگ اینا گفت من فکر کنم یه دعوایی شده بعد زدن دومادو کشتن و عروس تصمیم گرفته که توی سردخونه فکر کنم ازدواج کنه که واقعا خیلی غمگینه. واقعا نمیدونم واقعا چی باید بگم تو این یه مورد واقعا غمگینه. چرا بعد دیگه با جسدش دیگه نامزدید اون تو قلبت هست برو به زندگی دادن بده دیگه این چیه برداشتید جسد بنده خدا رو دیگه عاشق هم دیگه هستی دیگه اون روحش دوستت داره تو هم روحت دوستش داره اونو دیگه نیاز نیست که جسد بنده خدا رو بیاری
این ور اون ور کنید. نمیدونم. The caring dad was attacked by 9 aggressive thugs and beaten to death as he returned to his lodgings Thugs in که Bungee, چیه؟ Oxfordshire. But even death could not keep him and Michelle apart. Number 1. Shark Tank Wedding. April Pignataro and Michael Curry of New York City got married in June 2010. The bride wore a white wetsuit and the groom wore a traditional black wetsuit as they climbed خدا. inside a 120,000-gallon shark tank. بله این عروس اومدمون خیلی چیزن، آدرنالین بازن، دوست داشتن که وسط کلی کوسه و اینجور حیوانات دریایی ازدواج کنن. حالا عروسم نمیدونم این لباسای قواسی فکر کنم سفیدشو پوشیده، اومد مشکی و توی یه قفس بین 120 تا مثل این که گالون نمیدونم باید اندازه گیری شه، بین کلی کوسه در کل دارن ازدواج میکنن دیگه. ایشالله که زنده از عقد میان بیرون. Both are experienced divers and were protected by a cage as sand sharks and nurse sharks circled around them. They wore scuba gear and mics that broadcasted their words to each other as well as to friends and یا family. خدا خیلی They said their بزرگن. I do's over a radio transmitter with an officiant who, for some reason, did not get in the tank with them. حالا شما بگید از نظر شما عجیب ترین عروسی کدوم بوده؟ به نظرم عجیب ترین اونیه که باید لخت، واقعا واسه باید لخت ازدواج کنید. اگر ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید بچه‌ها، چون خیلی کمک می‌کنید که خودتون میدونید، و کامنت هم حتما بذارید و اینکه حسابم دیگه نداشته باشید واقعا زای از خدا وکیلی. امیدوارم که خوشتون بیاد از این ویدیو، از اینجور ویدیو اگه خوشتون میاد حتما تو کامنت ها بهم بگید که واسهتون بازم بذارم. خیلی دوستتون دارم، مرسی که هوامون دارید، مواظب خودتون باشید. تا یه ویدیو دیگه یا یه استریم دیگه میبینمتون. خدافظ. که حالا مثلا برادر عروس مثلا فک فامیله